نعمت‌الله بابیف همگی 11 سال دارد و با یک پای فوتبال بازی میکند. کاری که برای بسیاری‌ها غیر امکان می‌نماید. او 2 سال باز تمرین می‌کند و دروازه‌بان دسته مکتب ورزشی شهری وحدت است. وقتی که نعمت‌الله اومد و استاد ما رو در همین فوتبال میگیرین گفته سوال داد. همین در ای پرام بود ما روسیگا ساز ندیدم. ما گفتم مایلش بچم قطار دا بیست قطار دا ایستادو. بعد همین حالت ما دیدم گفتم نعمت‌الله با تو وزبین نیست همین حالت مقصد یک کمبودی و پот و داره گفت نه من میتونم. ما گفتم تو دا نمودای گوشتین ناز نیست مثل گریپلینگ است گوشتینو. گفت راستی گپ رفتم و معقول نشد. بعد همین ما کسبی دروازه‌بانی را دوست داشته است نمیدونم سبب رستم یتیموف شدگی سبب کی شدگی نمیدونم همین کسبی دروازه‌بانی را انتخاب کرده. سنگ گل بابی و مادر نعمت‌الله میگوید او از خردی به فوتبال شوق داشت و در خانه و کوچه هم فوتبال بازی میکرد. در خانه بسیار بازی میکرد قطی تقاش بازی میکرد تقاش میگفت که سین تقاش که ایسن بسم ایسن آدم میموند ایسن ستیل میموند بازی میکرد با این فوتبال بعد میگفت که اوچه جان من میخوام مشق میخوام رفتن مقصد همین بازی کردن میخوام بعد رفیقش پیدا شد و گفت همین جا هسته با بردنش خیر همین استاد فیروز جان با گردش گرفته. نعمت‌الله زمانی معروف شد که دوستش نوار دروازه‌بانی او را در شبکه اجتماعی نشر کرد. آن در یک مدت کوتاه صدها هزار بیننده پیدا نمود. برای بسیاری‌ها با یک پای فوتبال بازی کردن نعمت‌الله جالب و حیرت آور بود. تلفن نعمت‌الله را گرفتم با تلفن نعمت‌الله سیمانکا کردم. بسیاری‌ها در زیر این نوار به مهارت و کوشش‌های نعمت‌الله احسن و آفرین خواندند. قهرمان ما در میان دوستان و همدسته‌هایش هم صاحب احترام است. میان آنها رابطه دوستی خاص وجود دارد. اگر او یک روز به تمرین نآید میان دوستانش جایش میتابد. وقتی او را دسته یک شرکت برای به میدان برآوردن با خود بردند دوستانش فکر کردند که او برای همیشگی از دسته آنها رفته است و غمگین شدند. من صورتش دیدم بعد زیغ شدم که نعمت‌الله رفته همونجا زیغ شدم نعمت‌الله را بردم خیلی کردن دیگه بیا کی با اومده. بعد نشر نوار مشهور نعمت‌الله در حیات چند دسته کسبی به میدان برآمد. او میگوید میخواهد در آینده فوتبال بازی بهترین شود. امام علی سعیدزاد، ازیا پلوس.